کدوی سبز و عدس طعم بهتری نسبت به گوشت دارن. چرا قبلا این دستور غذا رو نمیدونستم؟ مواد لازم: عدس 1 پیمانه. عدسمون رو داخل ظرف میریزیم و به اون آب اضافه میکنیم تا کاملا شسته بشه و هیچ ناخالصی باقی نمونه. از صافی عبور میدیم و یک بار دیگه عدسامون رو میشوریم. عدس شسته شدمون رو با آب داخل قابلمه میریزیم و اجازه میدیم که مدت 1 ساعت پخته بشه. کدوی سبز 2 عدد. حالا سر کدو سبزمون رو جدا میکنیم و بعد اونها رو با پوستکن پوست میگیریم طوری که هیچ ناخالصی روی سطح کدو باقی نمونه. بعد از پوست گرفتن اونها رو از وسط نصف میکنیم. زمانی که هر دوتا رو نصف کردیم بعد اونها رو کاملا خرد میکنیم. داخل تابمون مقدار روغن میریزیم و پیاز خرد شده 1 عدد. یه پیازمونم کاملا خرد و نگینیش میکنیم و به روغنمون اضافه میکنیم. کدوهای خرد شدمونم به پیازا اضافه میکنیم و هم میزنیم تا کمی هر دو با هم سبک بشن. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من انگیزه بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. زمانی که کدوهامون سرخ شد رو 2 قاشق اضافه میکنیم. حالا نوبت ادویه خوشمزه‌مون مثل زردچوبه نصف قاشق چایخوری، پاپریکا نصف قاشق چایخوری اضافه میکنیم و آویشن خشک نصف قاشق چایخوری. این پودرم به موادمون اضافه میکنیم. فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری و به اندازه نصف قاشق چایخوری نمک هم اضافه کنیم دوستان. حالا همه موادمون رو با هم کمی تفت میدیم تا ربمون کمی سبک بشه. بعد از اینکه تفت دادنمون تموم شد نوبت عدس پخته شدمونه. عدسمون رو به موادمون اضافه میکنیم و یک بار دیگه همه مواد رو با هم مخلوط میکنیم. 1.5 پیمانم آب جوش به همه موادمون اضافه میکنیم و یه همه کوچولو میزنیم و درب تابه رو میبندیم و به مدت 15 دقیقه با حرارت متوسط و کم بپزه. غذای خوشمزه ما آماده است و میتونید تو ظرف دلخواهتون اونو سروش کنید. این غذای خوشمزه رو من با نعنا خشک تزیینش کردم. نوش جان. یک دستورالعمل خوشمزه و سالم، واقعا جذاب و بی‌نظیره. یک بار اگر تست کنین مطمئنم که عاشقش میشین. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت در این کانال کاملا رایگانه و نیاز هیچ پرداختی نیست. دوستان عزیزم اگر از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و نظرتون رو به من بگین. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که زودتر از بقیه بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.